اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگار علم در قرآن می فرماید هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. او پروردگار عالم که موت و حیات را خلق کرد لیبلوکم که تا شما را امتحان کنه، تا شما را مورد آزمایش قرار بده که کدام شما خوب عمل انجام میدین. لذا دوستای عزیز، مخصوصاً این پیغام از مخاطبین از جوان ها است که یک وقت است شما توقین که کم زر توجه میخواه. اگر انسان کم توجه کنه میگنه که ما مورد امتحان الهی قرار دارم میگیرم. یک وقت توقین که اون نامحرم در من سوشال میدیا، من فیسبوک یا من اینستاگرام یا یک جای دیگه که چمو رابطه کت، یک نامحرم یک جوان بچه مثلا که یک دختر رابطه کت، یاد تو باشه که این موقعیت را و این فرصت را که تو میراوشته است، پروردگار عالم برات یک نعمت است. یعنی معنیش است که تو در مورد امتحان قرار میگیری. اگر تو موقع غیبت کدو در فراهم مشد در بس بفهم که در امتحان در مشی. همین تر دیگه گناه ها. اگر میخوای گو کس طرف توهین کنی یا گو طرف ناموسی مردم توخ کنی، دمنی سرک میگنی که دختر در به حجاب رایی است. اگر میگنی که در مای روی بری تو بس آگاه باش که در مورد امتحان قرار میگیری که پروردگار عالم توغ منه چک منه که در این امتحان تو سرفراز برمشی یا ناکام برمشی، کامیاب مایی یا ناکام استی. نفس ماری خور شکست میدی، شیطان را شکست میدی یا شیطان تو را شکست میده. این امتحان الهی است. مقوله حضرت آیت الله جوادی عملی درسته که شیطان یک پلید بدبخترین هستی در روی زمین است، گمانی مخلوقات پروردگار عالم است. لیکن این باید متوجه کنی که آقای جوادی میر میگفت که شیطان یک نعمت هم است. اگر ما این شیطان را گپش گوش نکردم، اگر ما این شیطان را طرفش توجه ندادم و وسوسهش طرفش توجه ندادم، خو چی میشه؟ ما مورم طرف بال کسته مورم. لذا در دنیا هیچ شر موجود نیست. شر او جایی که خیر نباشه اونجا شر است. یعنی عدم خیر نمومگی شر. لذا پروردگار عالم تو مهلت میده درو، مورد امتحان قرار میده درو. تو اگر یک درو منی ویدیو درو مثال که تو پر ویدیو تو منی یگو خوب ویدیو تو منی دمنی یوسفی چی یگو خراب چیز مایا اونجا مورد امتحان قرار میگیره که آیا ما ایرم توخ کنم، آیا شوکی درو تمام خاو کده تو ممکنه که یک دفعه شیطان در ذهن تو وسوسه بندازه که بیا یک مثلا یک سایت غلط و سایت غیر شرعی رو توخ کنی، تو مورد امتحان قرار میگیری. اگر توغ نکدی، خاو کدی و تو کامیاب استی، تو از این نعمت استفاده کدی، تو از این امتحان سربلند کسته بور شدی. لذا پروردگار عالم مور توفیق بده که مو ما بین دنیا و آخرت که در جنگ کسته گرفتار هستیم، ما بینش گرفتار هستیم و در امتحاناتی در مورد آزمایش قرار میگیریم، یعنی در زندگی خود مورد امتحان قرار میگیریم یا آزمایش قرار میدیم، مو از او سرفراز کسته بورشونی و از خدا کسته زیادتر کمک بخوای، از اهل بیت کسته کمک بخوای تا امتحان الهی را مو پاس کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.